Ook dat. اینجا فروگنر پارک است. فروگنر پارک در قلب اسلو و یکی از ویژگی خاصش این است که مجسمه های ساخته شده است بدون لباس و ازشان پرسان که میکنیم ایده ای کار چی بوده، منظور یا هدف از این کار چی بوده، میگن اما تو یک ایده بوده و خواسته بسازش و دولت هم کمکش کرده، زمینه مساعد ساخته بسازه و حالا شده یک جای توریستی که مردم ها میاین میبینن، عکس میگیرن و یک جای دیدنی برای ویزیتورها، کسایی که میاین ویزیت میکنن. یا ما از قسمت بالایش یک دور اطرافش بزنیم میبینین اطرافش یا می قسمت ها. اینم مجسمه های از افراد و مردم های مختلف با شکل ها و اندام های مختلف. البته یک ایده که شخصی که خود مرد داشتی بود که میخواست برای دیگرها تلقین کنه و یا بفهمانه که هر کی با هر بدن زیباست و هر کی نباید به خاطر بدنی که داره خجالت بکشه و مورد تحقیر و اهانت و دیگرها قرار بگیره. دیگه ایده شخصیش بوده و شده جزء ایده رسمی بر شکل‌های مختلف که بیشتر جالبش ساخته. اطفال هستن. این قسمت عقبش بود. مردم های زیاد از فرانسه، اروپا بیشتر از تمام اروپا میایم. این هم قسمت از نمای بالایش که شما میتونید ببینینش. یک ذره زوم بکنم براتون. دروازه ورودی، دروازه اصلیش. و ایام از این زاویه این مجسمه ها و یا ماکت های ساخته شده توسط بوتون، البته جنس زیاد از بوتون است، یعنی سنگ ساخته شده، سنگ است. این که بچه گونه ای سنگ تراش کرده، این خیلی یک چیز جالب و خلاقیت خوب است. حتی موره های کمر هم رسام شده، ساخته شده. و این مادری که فرزندای خودم میکشه.